مثل آلمان ها به توان 2 برسون. برای این کار فقط کافیه رقم یکان رو به توان 2 برسونی میشه 1. رقم دهکان هم به توان 2 برسون میشه 9. حالا همه اعداد رو تو هم دیگه ضرب کن. 3 1 1 ضرب در 2 میشه 6. بذار این وسط. تموم شده رفت. رقم یکان رو به توان 2 برسون میشه 4. 4 رو به توان 2 برسون میشه 16. حالا همه رو تو هم دیگه ضرب کن. 4 ضرب در 2 میشه 8 ضرب در 2 میشه 16. یکانش رو اینجا بگذار، دهکانش رو به این اضافه کن میشه 17. حاصل میشه 1764. حالا نوبت اینه. یکان رو به توان 2 برسون میشه 81. یکانش رو بذار، دهکانش رو بذار اینجا. 5 به توان 2 میشه 25. حالا همه رو تو هم ضرب کن. 5 9 تا 45 ضرب در 2 میشه 90. 90 با 8 میشه 98. رقم یکان رو بذار اینجا، دهکان رو با این جمع کن میشه 34. یعنی حاصل میشود